احمد. سلام بچه ها، خوش اومد به ویدیو دیگه. من لیا هستم، ایشونم لیلیومه. بچه ببخشید که لیلیوم نیومده توی ویدیو، چون که چون امروز کلاس داشت، واسه همین مجبور شد بره کلاسش و نتونستیم ویدیو رو با هم ضبط کنیم، ولی با هم بریم بازی میکنیم. بنده خدا فکر کنم از همون اولش ترسید. بچه به خود من چند ثانیه از این ریکورد رو شروع کردم، چون دیسکانکتد چرا شدم من؟ خب بچه داشتم میگفتم الان که چون لیلیوم کلاس داشت نتونستیم ضبط کنیم با هم، ولی بچه یه نکته رو بهتون بگم. موقعی که مه شروع میشه ما شاید دیر به دیر ضبط کنیم. خب چون هم من مدرسه دارم، همین که چون مدرسه دارم نمیتونم زیاد برم مثلا واسهتون ویدیو ضبط کنم. بازم ببخشید، حالا تا مهر خیلی مونده میدونم، ولی از الان اینو به خاطر داشته باشید که نگران نشید. چون ادیتاش خیلی واسم سنگینه و اینا، واسه همین شاید دیر به دیر ضبط کنیم. وایس به لیلیوم زنگ بزنم ببینم چیکار میکنه. سلام لیلی، میگم که جوین میشی؟ منم نتم ضعیف، اصلا نگران نباش. برق اونجا هم رفته؟ آره آره مولما. نه، خداحافظ. خب بچه هنوز زنگ بزنم لیلیوم جویشه. بالاخره تونستم توی این تبلت هم ریکورد کنم. بچه من یه تبلت دارم، خب و این تبلت خیلی قدیمیه، یعنی مثلا قدیمی میگم منظورم یه چیزی در حد مثلا مال 6 سال پیشه. بدوام وای الان میاد منم میخوره، الان میاد منم میخوره، وای بدو وای داد صداش میاد. بچه ها ببخشید ترسید. وای یعنی خیلی ترسیدم واقعا. بیا بریم بچه ها لیلی هم الان اومده. وای بچه ها ببخشید که درست وای صدا کشت و کشتار دارم اون پایین میاد، دارم سکته میکنم. بچه ها اگه هرچی اومد من لیلی رو تنها میذارم خودم میرم، چون این بازی خیلی ترسناک‌تر از اونه.
خب من میدوام، من اینور میدوام میره. لیلی هم داره دنبالم میاد. میترسم به خدا. رفتم اینجا. آفرین رفتم اینجا. وای این چه صداهاییه. من میام اینجا. من رفتم دیگه، اصلا هیچی واسم مهم نی. وای نگو که الان پشت سرم میاد. وای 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 رفتم. وای بچه سکتر رو داشتم میزدم، یعنی قشنگ. اوکی میرم. اوکی الان رفتیم استیج تو. آف. اوکی بریم. اوکی ما رفتیم توی اتاق، زنده مونم. بچه ها فردا هم جز این ویدیو یه ویدیو دیگه میذارم. یه ویدیو دیگه میذاریم اون دفعه با بیتا، و بیتا میخواد واسهتون پرونده جنایی تعریف کنه. نمیگم چه پرونده جنایی. و من قراره واسهتون اکانت عجیب تیک تاک رو تعریف کنم. چرا احساس میکنم الان برم کارم ساخته است. خب زنده مونیم. دست بزنیم. من آدم به شدت ترسی هستم تو این بازی، چون دیشب من خواستم دیشب ضبط کنم واسه ساعت 3-4 صبح که اصلا فضا خیلی دارکتر باشه، ولی امروز ضبط کردم. چون دیشب داشتم سکته میکردم از ترس، انقدر ترسناک بود. داشتم شام میخوردم تو اتاقم. بعد یهو این یارو اومد منو گرفت خورد. اوکی رفتم توی اتاق دوباره. اوکی اومدم اینجا. سیفم خیلی سیفیم. بعد ببخشید قیافم رو نشونم. اوکی جوین. آره من میخوام با لیلی جوین شم.
بچه ها من چون الان برق رفته مجبورم برم پایین نهار رو بگیرم، نهار رو که سفارش دادیم و واسه همین ویدیو رو اینجا قطع میکنم. خیلی ممنون که